سلام، به کانال یوتیوب ابریشم خوش اومدید. من آفاق امیریان هستم و در این برنامه همراه شما با آموزش یه مدل رست که با روبان دوخته میشه. قبل از اینکه ببینیم برای آموزش به چه لوازمی نیاز داریم، همین الان دکمه سابسکرایب کانال ما رو فشار بدین تا آموزش‌های بعدی ما رو از دست ندید. وسایل مورد نیاز آموزش این رست: روبان عرض 38 میلیمتر، روبان عرض 25 میلیمتر، هر رنگی که خواستید. البته هر رنگی رو که برداشتید روبان 38 میلیمترش هم باید همون رنگ باشه. خودکار حرارتی، فندک، سوزن و نخ، سوزن پیکاندار و همینطور یه قیچی کوچیک. 50 سانتی متر از روبان رو قطع میکنید. زاویه قائمه میزنید سر روبان رو. یه چیز حدود 1 سانتی از روبانتون اجازه بدید که خارج از کادر قرار بگیره. شروع میکنیم به لوله کردن از همین ابتدایی که زاویه خورده روبان. 2-3 دور یا 4 دور دور خودش اون رو چرخش بدید و با نخ و سوزن اون رو کاملا ثابتش بکنید. روبان رو به پشت برگردونید با یه زاویه باز، نه زاویه قائمه. از این سمت هم مغز روزتون رو بپیچید. این قسمت که داره تمام میشه دوباره روبان رو به پشت برگردونید. به همین ترتیب هر چقدر که این قسمت تمام میشه دوباره روبان رو چرخش بدید. انگشتتون رو یه مقداری که جلو رفتید انگشت شستتون رو بذارید روی این قسمت و باز دوباره روز رو کاملا بچرخونید تا کامل تر بشه. 50 سانتی متر روبانتون به همین ترتیب تبدیل میشه به مرکز گلی که ما میخوایم یادتون بدیم. احتمالاً اگه دیدید که براتون مشکله میتونید با همین سوزن نخی که دارید 1-2 تا کوک بزنید که کاملا ثابت بشه. و اینم قسمت آخر. با همین نخ سوزنمون باز دوباره تمام لایه ها رو ثابت میکنیم. اضافه روبان رو از پایین چیدم و هر جایی که ساقه روز رو قراره که کار بکنید این قنچه رو که انجام دادیم میذاریم یه مقداری بالاترش، حدود 2 سانتی متر بالاتر از ساقه اصلیتون و با اضافه سوزن نخی که دارید اون رو کاملا ثابتش میکنید. روبان رو اریب میکنیم سرش رو و میفرستیم داخل سوزنمون. این قسمت تیزی رو باز عبور میدیم و کاملا میکشیم. سه تا دونه گلبرگ من میدوزم این قسمت. با استفاده از خودکار حرارتیمون میتونید اینا رو بکشید، میتونید هم از حفظ بدوزید.
اندازه گلبرگ‌هایی که کار می‌کنید حدود 1 سانتیمتر بیاد بالاتر. قسمت بعدی دوخت ما این هست که یک کوک بلند اینجا میخوره و یک کوک بلند اینجا میخوره. سعی کنید که تمامی کوکا از پایین به سمت بالا بره. روبان رو برمیگردونید و همون جایی که گفتیم سوزن رو فرو میکنید. سمت دیگه باز به همین صورت. روبان رو برمیگردونیم و نزدیک گلبرگ‌های قبلیمون فرو میکنیم. گلبرگ بعدی من از این ناحیه به این ناحیه میره که من با خودکار مسیر رو نشون میدم. از اینجا در واقع میاد به اینجا. باز روبانم رو برمیگردونم و حالت میدم گلبرگ رو. هرچی میخواین برجستگی گلبرگ بیشتر باشه این حالت تا شدگی رو میتونید بیارید بالاتر. بقیه گلبرگ ها به همین صورت دوخته میشه. ممکنه که من این 3 مرحله رو 3 بار یا 4 بار دیگه تکرار بکنم. یه مقداری هم اومدم پایین تر نسبت به گلبرگ قبلی.
ببینید اینجا الانه من اینا یه چیز حدود فکر کنم 4 تا 5 مرتبه این طرف، 4-5 مرتبه این طرف و قسمت مرکز میبینم که سر جای خودش خورد. منتها هرچه که به پایین من میرفتم یه مقداری گلبرگامو آروم آروم آوردم پایین. مرحله بعد اینه که شما با استفاده از روبان 4 سانتی متر یا 38 میل بتونیم گلبرگ‌های بعدی رو کار بکنیم. تقریبا به طول 5 سانتی متر برش میزنیم. یه چیز حدود 6 تا 7 عدد گلبرگ شما نیاز دارید. برای تهیه این روبان ها شما میتونید که به پیج ابریشم آرت مراجعه بکنید توی اینستاگرام. هر گلبرگی البته شما میتونید همه گلبرگ‌ها رو روی همدیگه قرار بدین و به صورت هلال اون رو ببرید. قسمتی که حالت هلال داره توسط فندک، شعله فندک یه مقداری جمع میشه. گلبرگ‌ها رو میفرستیم داخل سوزن نخمون، هر 5-6 عدد رو. گلبرگ‌ها رو همونطور که چینکش کردیم این قسمت از گلمون قرار میدیم. آخرین گلبرگ میاد با سوزن نخ نصب میشه. اولین گلبرگتونم میتونید که از این سمت بیاین و با همین سوزن نختون باز اون رو ثابتش بکنید و مابین اون رو یه مقداری کوک بزنید تا همه گلبرگ‌ها نصب بشن. مرحله بعدی اینه که شما بیاین و مجددا با همون روبانی که قبلا داشتین، روبان عرض 25 میلیتون بیاین و یه سری گلبرگ دیگه هم اطراف کار بدوزید. این مقدار گلبرگ به دلخواه شماست و اگه خواستید گل پرتری داشته باشید تعداد این گلبرگ‌ها رو بیشتر یعنی نزدیک هم میزنید. صفحه اینستاگرام من رو دنبال بکنید تا از آخرین اطلاعات مربوط به کلاس‌های مجازی، همایش‌ها و کلاس‌های دیگه ما آگاه بشید. لایک و کامنت ویدیو هم یادتون نره.
پس به دلخواه خودتون تعداد گلبرگ ها رو بیشتر میکنید. گلی که شما اینجا میبینید کامل شده این کاره که با رنگ سبز کار کردیم. رنگ دلخواهه. یه مقدار مروارید حتما لابلای کارتون بدوزید. ساقه ها با استفاده از نخ شماره 9 دوخته شده، نخ گلدوزی، و به صورت یه مجموعه شما اینو میتونید برای رو تختی، کوسن و یا حتی روی لباسهای مجلسی خودتون اونا رو بدوزید و لذتش رو ببرید.